توی پارکینگ بودم، داشتم سوار ماشین میشدم، پیج بهم زنگ زد گفت بسته‌تون رو بیاین تحویل بگیرین، چون واقعا ذوقشو دارم و گفتم بیام ویدیوشو واسه شما بگیرم دیگه. داغه، یعنی ترند خیلی داغه، این دست به دریاش میسوزی. کانزاشیه که واسه مو میبندن، طرح سنجاق قفلی. اصلا ببین خوراک این موها تو گوجه کنی، اینو بزنی وسطش. 2 تا ست پاپیون گرفتم که این اولیشه، خیلی اینا نازن. اینم از دومیش. وای خدا، قبول دارین پاپیون هیچ وقت مد نمیشه؟ و اما اصل داستان شیشه‌های شانسی که این پیج بهترین شیشه شانسی ها رو واسهتون میچینه. در واقع شما پول فقط یه دونه محصول رو میدی ولی کلی محصول میگیری. همین اول کاری. آخه ببین چی روشه. عاشق اینا. چقدر رنگش خوشگله. وقتی میگم بهترین چیزا رو واسهتون میچینه منظورم اینه. عینک سلین با چقدر خوشگله. از این فرچه‌های موجه و ابرو. خدا اینو وای مرسی، میخواستم برم اینو بخرم، اسکرانچی مشکی نداشتم، متشکرم. یه ست براش چقدر آبی خوش رنگه. بچه‌ها بهتون گفته بودم من یه تایمی فکر کنم حدود 2-3 سال پیش فریک عجیب غریبی روی رنگ آبی زده بودم، یعنی هر چیزی که آبی بود رو می‌خریدم. یه ستی کردم من گوشوار داخلشه. چقدر خوشگله. اینم از آخری. یه ساعت خیلی خوشگل. این محصولات رو از کجا گرفتم؟ از اینجا که چندین باره بهتون این پیج رو معرفی کردم و واقعا هر سری که ازش خرید میکنم هر سری راضیم.